میخوری؟ بری نمامون نمه گیتسی بری Halima, çabuklar nerede? رو تعطیله و ثابت اما بخواستم پنجشنبه جمعه پنجشنبه جمعه و تو چی پنجشنبه؟ باید بخواستم بری جا خودش که بری زنم کن ساعت 12 بودن باید زور برا زور ساعت چنده؟ 11 علی چی مگه ساعت 9 هم هلال نمون بیا 8 من موسیقی دیار رو بیام سه خوشید کن بارا خواب برد جوی نپوشی وای خدا چقدر خسته و بیم هفته اول مدرسی هردی داغون موچد از بس تنش داشتی معلم ها سختشونه معلم یکی نیغه میرو یکی نیغه میرو باده باید بره چاره نی مدلم بلند و بینه تمام چی خب چند دیمه صبح بخیر یه چوی گوی چوی هوا هم چمچمه سردی آب آیس روزگار روزگار بعد نفهمیدم چه توزونی منه آدرش به دست خانه مین روی مزه هر کاری دل گرمی ما بوی چی جویل پشتشم سی روز تنگ مدلم جلمت ما بوه
Az jag chodzi om patrzę. Ma oni mi. Ne. Da ogromne. O altı mıydın? Tamam. Valla. Da tur ni perfekt sıkı. O bunu izleme yok. Ne? O. Olur. خب که هدی من پای صبونه ما خرنا زیاد نزار بدیم بسید روز کنار اینگه آرو خو اصاب سرزاش هنده زبان دو تیه نرارو Beter. تیه نرارو ای همه زیباینه بینا Maskara. نه والا جدی گم آگ برد دیش باید چی کنیم شاید من یه نهار خوی درست کسی بنده امروز استراحت بنده باید مثل خان بیاد میری بشینم فقط من سکرین هی مثل خان میری بشینم که فقط اعتراف کنیم پذیروی ولی تانه کشم. امروز پذیرویه فقط با من پذیروی کنیم رو فقط ما ولی شبشی کار بتا برای این یه خورده ایزگاه با یک خوری من شهر چیزی دوم امانتی فعلا تا بیام اینا امانت کرا انشالله برای چند تا مرغ بیارم زمستون یه توف مرغ بومینه بذاریم این برن تا شیف کنیم نظرت چنه؟ نظرت؟ برا خب کاری نمی فعلا تا برام از چجوری بیام نه ماشاءالله باز نه ماشاءالله خدا حافظ کاری باری داشته بودی در خدمتتون کرد برا نارس تو خردی یهو نه از خردم من تیخه بیارم ها چه بیارم؟ انا حالا نبود انا ندیدم بود
دل دردیه حلیمه چه خبر؟ حلیمه ایزگان چند جرونو بی باندم منه دیگه دلار جرونو بی ایزگان من جرونی دو برابر رو بی ایزگان دو برابر یعنی تو نمیگه ایزگان بسید باید چیز ارزون پیوست ماشین مدار سایه حلیمه حالش سایه چه پاختی سیمون زیبا گسنه مردین بسه کن المیزگان تجربه خدا نابود شو کنه اوضاع خیلی خیتوبیه بگو خدا به خیر ردش کن اصلا به شر این خواهر ردش کنه فقط ردش کنی شرایطی قرآن اینقدر همه چی جنوبیه آقای حریمت شروع آبیه خواهی من چپسون داخله و این بحثه دلو جیجی سماش مش کاسه خوب علی میخواست یعنی ایزگان بخیر راستی این خونه نه با اشترایت 10 متر نی تیوی سودی سگنیت برخت اینه چه بچه‌لا من با بینه گرما و گازش منزله نمید کلیمه اما یا نه آی زنم را
حدودا یه سیزای مرغ چمه هدیه باید یه بزرگتری درست کنیم اونو سیزای مرغ زمستون تخم مرغ بنه خیلی عالیه خوش بزنید تخم مرغ بودی تیز خواهد یا نه خیلی بری بیو نگاه بارون خراب کنه کنه همینجا ماسک بیاریم ماسک بیاریم یه نفت بیا ایرو دونی گانسه مشک اینش مکن خب بچش یه ذره در بیه طبیعت تلفن هایی بسش نگاه سیسش این نداشتی سیو باشمان نداشتی سیو داره باش باشمان شد بارون نکراشتی سیو چیش ادامه میگیری هدی من میاد نیوری یه کنشی نخی یه تچه کنه دیشنی
خب چنلی من از ایزگانکاری اسقر پروسه نقد اقساط ای رفیق و نیکی نوایدی ما بیا بیا سرش بیا خدا بیا بیا سری پشتا Assim que viva família. It's a challenge. بله به رئیس کاتخانه این برداری در مرغن این راست C'est sûr. از آب چای بیا يلا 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 مو بمريض خالص خلاص آربان چه چیزی قشنگ نه خلاص بریزگام کاره کاسی زگام کاری چه رسیدی مرغ مرغ تابانه مکوی بجیر میاد با تهمی دالوه بگردون مرغ خوی آره گیره مدرسه بیا مدرسه مرغ یا منش نه را مدرسه همی دالوه فروش نه دالوه نمیتونید بنان زختی والا کارم با دالوه لیده دالتوش تا پایین یه نه اونم بکردی مال گرد خاکی ایه قشنگ نه خاطشم نمی دیرش یاده بزن خونده صوت او رو کارتون هیست کارتون هیو کارتون خیست
گوشان جوش یواش کن یه از سب کن گوشان دردی که نه من پرتی نه ایدونی خواه وسیله خواه وسیله چی خواه؟ تجهیزات بزن یه جوش مال خاچه هر سال میتونی بپرس باشه شیر ماهتی خودکار بیا تا خودکار دارم شد کسی چنی پچی هسته خودکار بیا واسه که یه جوش بپرین زشته فقط جوش چون آسیرش بود تک مثل شش بکشش درس هم نیدم گوشه گوشه کتیلوه درسه لجیب بیا از تا من تمام خودکار بزنم گوش ما چند تو خودکار نیزان بود ایسو یا خب بالاتر خفم چردی مکن ایسو از اویست یه چیز سفتی همش خب سکس خواه ایسو فکر نکنم دمنش بودونم بند ایزگاه بزنی هدیه من خانم که او نیافته زدش درخت نسوزنم گناه داره سکم هدیه من خانم تا افتتاش کن بیا بریسنش بیا یه تو اینو اوریزی افتتاش خان کنم فقط اینه باید ذره کارجیرش کنم گرده موش کنم او نیابره داخل اینکه یه ذره او نیره بعد با خواهدار پشتا بگم یو آه بیا انزم چه خوشگله نه تیستی بگم همه ایمیلشون اساسش خب دلار کلگینی ایزگان باید هدی ما بدیم شده فرشن نی برم بگی سیچه با خیلی هم بیاریم بچشیم با خیلی او کنیم کان یش بوزی اون بعد بزن من خدا سیخران تا جلسه اینجا دانش آموزی رو حکم بجرده تو یه کاری کناسیش ساجه یه بوزی بچه شیر رو بلند حالو تو طوری؟ خواهم دوز بزنی خو زیاجه پو بچهش چلوی خطرش باید زرد بچهش ها؟ بساته؟ ها یا همه قشنگ تو بچشی؟ نه قشنگ تبونه خیلی بگه متسر فهم کن خیلی همیتونو فهم؟ همیتون ده چوی آبردی زی بگم چوی آبرد چون؟ چوی بیا خواهیشم رو با تفسیر رو باید چونو ایب تفسیر زن خیلی بنونه یه ما سیکو قانون بوزی خود دونید ستوریه مثلا ایستا مثال خو 1 2 3 ما بردم یعنی موازی بود یاد باره ایستا موازی دوری گمسه دونو خب برامونه یه تو یه مو یه ما یه مو برامونه
یه تو یه مو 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 یه تو یه مو یه مو خیلی سخته و یه مو یه مو یه مو برا بروز برا رای نداری باید تمام خلاص سب کن اینقدر زمانی نبرده خیلی ادعا داشتی خودی خلاص سب کن بیا بعدا ادعا تو ایت خیلی نداری بزن اینه چی نیم نوبت تو بزن نوبت منه یه مو یه مو بعدش بنه نوبت تو بنه یه مو جاردی ما تبزان نفوت پسه اشخاصا تمام متسخر تازیان نخردم بیرون یه قطع تخم مرغ قیدامه نه تا مرغ قیدام ازی آب گوشت مرغی دست درک آیا بیست برو میرم تو بیا سهمیه خطه بری فقط و من یه سهمیه‌ایه چه فرسی بالا هیدی خیلی بخواه خواهان ناراحت بودی
الان زنگ زنیم میگن برن خاموش کنیم. کارش چیه؟ هم این تشر شده تجربه افتی ایوام شده کشیدن و این و بردن کو بردن؟ بالا یا احساس کنم کو بردن؟ دیه من همینی که من رنه کویانی رنه زویشک تنون بخرم فعلا چه قوت بود درختر صوت بیشتر خیلی دیره مقاله